با یکم پرهنگ سر نکنی. گفتم میمونم خورگان دو تایم اینجا. سلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال اوازف شافکات. زنده باشید. با همتون روز سعید جمعه مبارک. خداوند در این روزا چی نیت چی مراد دارید همش جامعه عمل پوشد. سفچو امین و سلام علیکم برات، خوش آمدید. سلامتی خواجگی و کار بارو روز سعید جمعه برادر جان مبارک. مرادلا بایف سبشه سراز افیرا سرازا سلام علیکم، خوش آمدی. قرغم ما چی گفتم تا خوندی؟ میریم خوش آمدی. 8 نفر کنی لایک های زنید برای این مرد خدمتگار فرزند در این روزا برابر. من این روز که روز سعید جمعه روز خوب در دنیا گذشت. کلوچ همه بحث برادران، همه به کلوچ دادگین. بیوای مرادلا کجاش گریختی؟ سبحان تیوی سلام علیکم، خوش آمدید. روز سعید جمعه مبارک. خداوند چه آرزوی دارید عمل گردد. آمین. خدا هم تو شود برادرم، هم تو شود. شهباز جان خوش آمدی. برادرها یا چند روز بود در افیر نیستیم کنی یا دیلیت سکنید افیر های پدلیت سکنید. میگن چی خیلی میگن اکی فرق شد. سلام علیکم اکا جان، سلام علیکم برات، سلامتی ها خودجگی و همتین. راجان یا چند روز بود یوتیوب حلال نمیگردیم. خیلی با یکون چیز شده باشه. خدا انشاءالله پگه فردا خدا انشاءالله های میکنیم بود میکنیم. رحمه وقتی ما اکا من روم اینقدر زیغ نمیشونی زیغ نشه. خدا های مایل عبود باشی. مرادلا زنده باشی. هیچ گم نیست. من هم سروایران برادرها دستگیری کنید. همه دستگیری کنید. هیچ گم نیست مرادلا جون. دنیا گذران همه این دنیا میره و دو میخریمه پروستا ککتا سروش 3 نفر در کار که 908. این منم سروایران چی خیلی که منم سروایران بختاور دهم بختاور کنیم. امروز زیقنی دو در کار ایگم گبنی. ماما بلوگر خوش آمدید. سلامت باشید. چی به مرا نمیخوانی اکاش بخلو. ماما بلوگر همین اومده باشه. بخلو ندیگم بخشیش راستی ندیگم. ماما بلوگر افیر من چند روز من همین سر دادم دینه یا 10 منو 15 منو سر دادم. ماما بلوگر ندادگم هیچ کار در آمدگی نشد. خوش آمدیتون برادرها، همه خوش آمدیتون. ها اکنون شناختم راجان.
Не, жалко. Просто про легенды давайте поговорите про этого мужика. Столько вот сына сделал. Ну вот чем мы друг друга обижаемся? Давайте не будем обижаться, а? Бог шомади. بدی دیگر به فکری نکنیم من برای فرزند خدمت‌های این کارهای کرد من امروزی که منه برادرها کسی میتونه دمی یک سبشستمونه کجا رفتیم ماما بلاگر بشنی مرودلو حالی نموندم گه خیلی محل ایش گم نبره ها نکر گم نه این روزا میگذره کسی میتونه خیلی کنه رحمت دی باجون بخدا یک چهارشو کار برادرها من این دو سه روزه پگه فرد خدا ها دیخ کدوم برادرایی که میگم یکم ویدیو یکم چیز میدونم لایک کمی مونده عطیه نداده باشم انشاءالله پگه فردا جواب میتیم ای اما که ملا چی خوردستیدون شرق بودرینگ میریم ها پای مرزیم کنی ها یکم تیم شاید خواهی اوه بخدای آدم اومدی پروستو معروف رحمت خوش اومدی براجو مرحمت نوزه سلام علیکم خوش اومدی دهم لایک کردم برای ما با درینگ شوخی کردم رودلو میدونم که موندی و نوزه سبشست پرتوی فیرا سه چور بیزنس لیدیا نوزه روزه موهیچه تو یک تایی موهیچه نوزه نومم نه نوزه نومم لقبم موهیچه کچیلکایم چی بود مامین دوچکه نوزه خوش اومدی ای بالا گذار نوزه جون یک تا وای کن نفیرمون وای سابشست یک چور روشو نکرگم شمسینی مرادوف قرآن نوزه اومد نوزه گفتو سگی بود ها این میخریم همین نوزه گفتو سگی بود میخورگه هم گفت که همین خیله ای اکن گابزن قرآن من نوزه اومد آخی گابزن اما میخریم نویسی که همونجا که همین خیلی گفتن شد بخ خوش اومدی برادر جون نوزه خوش اومدی شد همه نوزه را خوش اومدی میگه گزل سلام علیکم ای نوزه همه وی تو کنی یک سبشست وی سرته کنی اینجا بیم اما کی ملا باز با ملا بازار کردم نوزه یافتم من مخلصی نوزه کنیم برادرها کنیم بینیم مخلصی نوزه چند آدم نوزه ها گزل спасибо за лайк спасибо всем за лайк жалко этого мужика жалко ну все мы умрем ну жалко دورای وطن ای مهریمه همین قرآن برای همین نوزه گپ زده بودن همین روز همین گپ ها برای نو همین من نفهمیدم من خید نکردم قرآن میگه привет مخلصان نوزه
بیزنس لیدی بچه ها کنکورس دارم، بچه ها کنکورس دارم 14 تا میشه یک کانال دیوانه هست به فکرم ناز نمیگیرم. من در اومدم تگینی و کنکورس سبشست نازه شدم ماندیم که نازه همه خیفیرهای من سبشست میمانده. نازه قرغان شما دوست میداشته. نازه قرغان دوست میداشته است. یاسین خوش آمدی برادر عزیز، در بالا گذاری. برادرم لایک های شود زنید. نازه کک دیلش که شد بخ میگه ها معروف نصیب بردن ممکن. نازه میبره. نازه همه وقت پیش لایک های زنید برای نازه کنیم و سبشسته. ای قرغان اطلاع همه را دوست میداره. نازه جون یافت نکی با خدا مهریمه همین اخیر عمرش همین قرغان کف اومد نکی جای خوب بغلدی. اولی خودم نمونده دیگه. نازه اتلیک با خاطری نازه لایک موندم. انا هی با خدا من برای همین گفتم که نازه تیز بیار. خوزه بیت تو قرغان چی گفت؟ قرغان تواضع در کجا باشه ندیدی؟ من همه یه حافظای گویم زکست میکرد سبشیست موندم با میگه نازه افیر سبشیست افتاسی. من میدونم که تو میمونی نازه، باوری دارم 170% باور دارم که تو میمونی. Одинокий девушка, привет, как дела, как жизнь, все хорошо? Спасибо, что заходил к нам. Добро пожаловать, будь с нами. 14 лайков. Салам алейкум, аминджаим. میدونم هم پیشگی نگینم دگردم سراز پیدا شدی. برای خوش اومدی. انا اوورینیم کلامی در خوش اومدی برادر جون. اینا میگن که همین برای خاطری نازه شده در افرام میبینی. خدا زد که سلام علیکم قرغان. تواضع هم توی قرغان سر کنی و خدا سرم براد ولی بهتر یک کم در ویای زکست میکنی. تواضع حافظای подписчикой من عجایبن. نه با خدا خودتون عجایب و بخدا نازه زنده باشی. دیلو یگان برم اما برادرها من اینجا آوارینم. все отлично спит. آمدگی одинокий привет. همین دستگیری کنی. تواضع دستگیری کنی. مرادلوب بای و دستگیری. قرغان دستگیری. نوزه دستگیری کنی. تو تواضع اوه تگو بالا بده. لایک مونه تو هم دیزلایک هم لایک. یاسین من اینجا برادرها دستگیری کنی. تو خیلی چیزای خوب دینی یاسین. ابو السلام علیکم. 15 لایک. زنده باشی برادر. برای لایک خوش آمدید در بالا گذار. نوزه یک دیز مونتون یک لایک مونتون هر دیش قبول میکنه. اکای اوره خوش آمدی میگه نوزه با ما چو کردیم ما подписчикой تویم. انا یاسین هم میگه استاد خوش آمدید. استاد خوش آمدید. مرحمت کلوش قبه دوستو. اسدالدین تیجه برادری عزیز خوش آمدی. من مرحمت کلوش قبه برای جام. یاسین چی گفتی میگه
خوش اومدید برادر. همین ویش باشد اگر لایک مونه خیلی نباشد در بای خودتون رحمت ادمینی یکم گم نه. استاد جان خوش اومدید. استاد جان چوکره هزار برات شده دم بخوام والا چطور استاد خوش اومدید. مریم میگه استاد خوش اومدید. 950 بار سلام دادم. 19 مرادیلو همیشه شتک آمدگی بازار 19 شرشره بارانه گفتازم تو یکون چیز جواب ندادین. انشاءالله آمدید خدا خواهد نزدیک شده دوستا. قرغان اگه موندگی چی گپ باشه 9 کیلومتر برادرها من آواری 9 کیلومتر با دیگه کانال شما لایک زد برادرها گذارید همین دستگیری کنید. نازم میگه مرادیلا و علیکم سلام. همه کسا گفتم کو نفهمیدی همه کسا گفتم اوبش کلکتیو میشه بیاخیم. مهری رحمت دوستو میگه مرادیلا 100 بار سلام میگه در کار شود. انا سر شد 19 همش تقریه یاسی میگه کی من پرسید من خودم پرسیدم. میری من شادبخ که شفقت سبشیست من شفقت میشود. ای خدا زری کر بو بیای کلیم شده. سلام علیکم خوش آمدید. بالا گذارید چای رز کرگا ادینو که ایتا موی второй канал, одинокий, второй канал 9 километр, пожалуйста. Насим бародар, хуш омади, марҳамат бародар. Ассалому алайкум, лайк мондам, қурғон роҳат кун. Не ноза, барои ма делна салом мети. Ваха. رامکس رحمت برادری عزیز برای لایک. نسیم من برادر جون کلوچت دادگی گذارده با سلام ازور سرخک انا اینجا با کی سرخک اساس. سلام علیک به همتون. صبح میدم من کسی که خواهم سبشست میمونم 7000 پادپیشی که هسته. انا برادر زنده باشی. کمی کار خود مرادلو باش. شما یگون شوخ داره زیرات بیچنگ ادینو کی دیوچکا 1001 ادینو کی دیوچکا ждут люди подпишись мегат. Йосин сказал Йосин برادرو یک کسی обуна شود با زنگولش بشود. منم میشوم. خیلی استاد شدم متونه میریم. ادینو که یا سوامیش دو 19 شده میگه 19 نه مهری میگه میخونی دیگه. من حاضر که تمام من بار تفتم بالا ادمین دیگه روشن خون. ادینو کش دو شدبخ منم شدبخ استایمون این دیوش که حاضر شد این بخواه خوندن حلالی که همون باید بود بخواه پیش حلال میخونه که ادینو که تینی ادنا сколько раз сказать я с вами 9 километр میگد که ادینو که تینی ادنا овора میگه ادینو که تینی ادنا. так что видишь поддержка у тебя тут есть. Кто может, пожалуйста, поставьте сообщество лайком монетом راحت کنی. چو کردیم برات سلام به همه هستن. یکون کس سلام ما علیکم. همین نوزه همه سلامش علیکم. توزه نوزه اینجا خوش اومدید به ایساده که دایده خونی دیگه شه. قرغان میروبر خوش اومدید. من یکون کس خونم خیلی حاضر گفت خوش اومدی میروبر کلش دادم. 19 به خاطر تو میشکنمش. و شادبخ میگه به خاطر تو میشکنم. کی میشکنی شادبخ که ادمین صفحه من برات گفتن اچری وای من دوجی ادمین شما را نه عقل داره نه تمیز دوزم.
من برق میبودم همیش وای میامودم همین افری یوتیوب سر میدادم این روزا قرقم یکان یک سوال کسی یابد 500 سر شد 19 لایک. سلامت باشی برادر جون. اکی اوباره شما میدونید همون ادینو که نوزه میگوید سوالی 500 سیمی سر شد برادرو میخه گب زم خی اکی تواضع کجا شو همینجا بخیر کیه دستگیری کنم شمسینی مرادوف میگه کیه دستگیری کنم آنه هی خوش اومدی دیگره این کانال خطی میگه شمسینی مرادوف کی دستگیر کنم نسیم 534 خطی زنگولاش مهرور میگه شمسینی خبر گیر استوک دوزان لایک مونل مو راحت کنی کم شب سوال کسی میدونه جواب تیاد کانال ما پدرکه میکنم واه вообще قرغان اینجا بخلو عجب بود چی با استو уже поддержка кардосим میگه شد اکای شمسیدین اکای شفقت سبشست مونید گم شو اینجا برام تو هم سبشست بید خیلی من اینجا 19 سبشستش هست استاد زیغ نشوه پدیشکر کردوسم شمسیدین مرادوف بلوگری بهترین میگه پدیشکر کردوسم رحمت شد بخت نوزه کجا شدی نوزه ها بخورم پشت اکران ساده خنده دیلکه سوز شد یکان تا دیمیترولای انالگی نای میزنه باگ میبیا با گب زن گب نیست مرادیلا ای قرغا کنی این نفهمیدم چی گب شد اونجا فرخ شاه برات سلام علیکم خوش اومدی برات جون استو شدبخ نه شد خیلی همین فهمیدینو می تمام شد با مرادیلا قسمه دیگه نگاه که از روی تسیوم میکنم مدلی کن قسمه خیلی دو تا سیه تا بوده که بیو نمیتونی بگی هم باید گوه آخی سوال سری حرفش ام اخرش ار هم من سوال جواب تیتا برادیلا گم کنه اون چیزاته ہے خدا چند روز فکر نکردم عجایبات شروع سن ای قرغان دیوانه امین نول ادین سلام علیکم خوش اومدی برادر کی فرق شو کجا شدی بود چی با نهریما سازی اوهو چی گم کنم چیه گم کنم هیچی نیه همه صد مرادلا خیلی گب زدم گذارد باید نگیر آدم باید سرکسا لایک شته کنی با حاضر شوا دین سوز بودی میری من چی بگیم خیلی قرغان امروز که مزیج نیه شدبخ اکا جون رحمت شما چه سازی خوبه انشالله شدبخ вообще گرینی بخورم همجا همه پدیش که کار رسا برادراش که سوال نیافمی و شبی بارانی مستم دلم را به تو بستم درونی سینه مرادیلا باید
زنده باشی. آواز خوشگل داشتی گوش کردم. سرش خرد قرغان قرغان کار کردوسی شفقت پوی شتونی بود. لا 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 حالا کی نزالو کی دنیای دلوالا کی. تمام مراد شمسینی اکی کلام رسو یا بودرین گول او ارگم پالا کارگم نه چی نکارگم آواز تین شکرانه خدا ساز مهریما شما خوبین شد بخ میگود این تجه اوز سلام علیکم خوشگلسیز ای سا لایک چینگ چینگ دیل ملدیس سایاد بیردیو سلام علیکم خوش اومدید برادر. پس گبزن بون نگرید. امینه دوست دنیا میرو خدا شد بخ همین قمیگر هم ده فیرو یک قسیل که مون نمیگوده مهریمه مونید سیلکتونه این میگد خودتون مونید وای سیلکی کنالش نمیموند که مردم میبینم میترسن پت پیش کشه. سلام سلام چی خیل تو نغزی می ساز رحمت سیاد بردی سلام تو نغز می کارو برو خوشگاه هم ساز راجون نغز رحمت برای پرسیدن تو هزار رحمت حوز یکی شد بخش سلکه گیرون اومایم گیره می آیم قرغان همیشه موندی مهریمه هم رفت دست کجا میری مهریمه نه دردانه سلام علیکم خوشگلیسیز лайк ставьте, лайк, друзья, кто лайк не ставит, заходите сразу, проверяйте, стоп сделаем и зайдем, посмотрим, кто лайк не ставит, лайк ставьте. Дурдона Ключ дал лайк, спасибо за лайк. قرغان مرادلو میگه خوش آمدی اکی فرق شد دیگه سلام جان ناز کارو برو هم زندگی خوب راجون O'zbekiston alaykum Apashkaho salom alaykum Apashkaho گفتم مرادلو بوی کنین این توی چون میگه عشقی من قرغان اومدم من مهریمه میگه اومدم امین دوست دوده بزنگولش دو امینا رامیکس میگه دوست داشت دو امینا که فرق شد خدا خواهد نمی پاکی فردا درامده کنالاتون نگون چیزی خبر نگرده باشم میگیرم از 4 روز کار بودم برا ای دینا همینجا نو خوشمالی مرادلای میگه سوال هیچ که جواب ندان نیافتین هیچ که نیاف مهراور میشد دیا اولیش می آخرش ره مهراور آخی من فهمیدم خب کردم که با نگوین که ادمین به پول نمیدیم 500 سومه ادمین به نمیدیم گفته اگه شد بخش چه به سیلکه موندن نمیتونی رامیکش تو شستش با زنگورش امینه میگو فرق شو برچ خیلی مرادیلا گفت چخی امین رحمت مرادیلا قرغان میگو بیشکای بسیار ده مهرمه پد بیشکای بسیار ده مهرمه که براتو یا دستگیری کنیتون رامیکس میگو برادرو نسیم جدو میگو انتج اوز با فکرم کسی میرفت بود من آمین کنم گفتم قرغان باید زنده باشی فرق شو برات میگم
راست نامی من اتفیتی سوال مرادیلا راست ها نامی شما من این چیز فهمیدم مهراورو خب کردم نمیروم نیکی خواهی کنی میگه کی دیگر کانالی قطعی دستگیری کنم کی دیگر کانالش قطعی میگه دستگیری کنم نسیم میگه من کم ماندم شدم و کسی پوسته باشم جو نسیم شده کلوش کلوش مهریمه مهمان میشوی شما میشوم مهریمه مهمان میشوید شما هم شوید فضل السلام علیکم خوش آمدی همیخه چی معنی همیخه سلام به همه برادرو قرغان نفهمیدم اکنون 22 لک زنده باشه برای جان من به کسی ابونه شود سرازه میشم برادرو این تیجه اوز میگوید برادرو فضل من کلوش دادم خمه شادبخ میشویم انشاءالله اکا شادبخ میشویم انشاءالله اکا الله اکبر مهریمه دیگه سلامتی ها خوب مهراور چی گفتی برات سلام گفتازم مرادلا بایف شبی بارانی مستم مهراور وای میگوید که شاد بخی مهریمه تولک نامرون به نویس باش شدم میتونم انتجه شدم جدو برات رامکس میگوید نسیم تیوی میشی یگون یا نه یگون نه میشوم اکا بعد میگم مهریمه فهمیدم توقت میکنم ولی مهریمه ولی همجا هستم یا 3 ساعت مهریمه 629 خید کردی خید کردم چه خیلی نمره شد بخ همین چه خیلی نمره گفته یک چشم این قبر اومد یک چشم دیگه این قبر اومد در گزالا شو چه خیلی نمره مرادیلا رحمت مهریمه میگه خم سلام علیکم عبدو سلام علیکم خوش آمدی برادر عزیز انتجهش دو با زنگولش براد رامکس میگوید اتفیدی سوالی لا پرسیدم مرادلا همون اتفیدی توغری نیست اتفیدی من توغری بود کسی کفیدوسا به فکرم بخی عبدو کدوم زلوی رامکس شدم آشنا خمه لایک شته کنید برادرای لایک نامونده کنی خیلی یکدم و خواب کردیم اکای ادمین خوب ندارین میمونید خوب کنید برادر من 4 روزی که کار کردم 4 روز خوب رفتم من اکنون اینجا فقط افیر میکنم مرادیلا شر می من ولی پلنگ گفتگم کو کفیت کو کفت انتجه براد بالا رو بخون یک رامک شده تا انتجه اوز رامک اوزه 2 راز نپیسه میروار میگه شیسی مهریمش دو شادبخ من نمر ندارم اکا شادبخ مهریمه میگه نمر ندارم انتجهش دو مهریمه من نمرای خود موزی می نویسم قرغان دیر شد پوز نه نفهمیدم این چه خیلی معنی گفت این قرغان مرادیلا لگ چی دوست براتش سلام abone bilgilim من هم abone دردانه میگه که abone شوید من میشم مهراوه شدم مهریمه میگه من نومیرم میمونم اگر خواهید با واتساپ نویسید انا شمسیدین گم شو
مرادیلا دیدم برادرو اینا مانده هیچ کس کشی نشده از میگوید وای همین خیلی میشه یکم آدم دیگه گریخته باشه این آدم وای نمیکنه که من اینجا اومده باشم آدمایم لایک نمونده باشم اون گم همین خیلی میشه و شدبخت کانالتا شدبخت کانالت نمر ندارد او باش اومده باشم براتیشکم رو دیلو انا این اکام انا این اکام کال شده نمر پرسیدن هوا اگه پیشونا بمیر نمونده هم مهریمه نمر پرسی اخیرا بخولم پیسی سرم بام کنده میشه بام نمر میگیرم هم میریمه دور از وطن مادر تو را یاد کردم عمری گذشته خود فریاد کردم عمرم گذشت مادر در بی وطن لایم به وطن دل تو را شاد کنم مادر جان قرغان خواهان خوزی نویس میکنم خواهید خوزی نویسید مهریمه انا شدبخ آدمای ایفیر نبر شدبخ گم شو هر خیل چیز ننویس افیر ادمین و دلیل میکنن یوتیوب با چی میفهمه دیگه دا خیم خا مهریما спасибо مهرور میگو برادرو کانالی منده ابونه شوید من هم ابونه میشم تا آخر قطعاتون همین تواضع کجا شد مرادیلا ایدی ادیخای سلامت باشه مهرور نه برادر حاضر دیده در اومدم بعد سیلکه رویش کردم خیلی اکم برادرو بیتون نمیدونم من همین کسی شد گود میشم نمیگم این پریویر که نمیکنم بسیار خیلی یک پاد پیشی که یکون کس بای ندارم همین خود تاجیکستان تریدیه سلام علیکم خوش آمدی قرغان کفیدوسا چیز نودا ظاهر قطی زنگ مهرور میگه مراد دیلو سیل آمدوزا براتیشکا سلام دوستان ادمین سلام علیکم برادر خوش آمدی اگر وزماش باشه لایک های زده پر کر برورتون توجیک کن تیوی افیسال سلام علیکم برادر جان خوش آمدی کلوچ دادم سیلکه مون مهرور سیلکه مون میگه ظاهر مهرور شدبخ برات همین سیلکی در آب ابونه شم ما را میشیم جدو بازنگولش من این رامیکس میگه شدبخ کلوش دادم برادرو لایک زنیدم کلوش دادم ادمی امروز که همین قرغان گفت که تو دیم نپرسید و لایکش که لایک نمونده رفت خیلی لایک یک ککار خورده شدم هم توی سوده است یک لگن گوشت یک لگن پمیدور و بادرنگ همینجی سوده است حالی نخورگم میریم حالی بعد ساعتای 12 شود که با خوردم میگیرم چق میگیرم اینجا فضل ظاهر آبونه شدم میگم رحمان خم میریم با خدا زمین قرغان گون کرمشه ریمیک امسی اوژه دستگیری کردم انا اگه همون اشتیاه اگه همه اشتیاه بخلو نرمان آزی خوردم منه یک لگن گوشت موندن نخوردن نشده سن قرآن چه خم خود بیتو یکم کس میشه بشم برادرو دستگیری کنه کسی سیلکم موندو سن صدبخ رحمان برم دهنی خودم رامینگ ما همزی برات خدمت هم میگه با اکی مهریمه شده خدمتگراش یا 9 سال شد بخ
خونهتون کجا به مهری ما میگه شالباغ گپ نیست برات زنده باشی. شفقت اگر 2000 подписчик کنم زنده باش. من تو به باوری دارم برات شمسیدین، تو به گپ نیست فضل بشورد نوی میگوید و مهرآور قرغان خوبی خوش کجا خوب میکنی نه ای فیلم من های گفته نووریدم قرغان خوبی خوش گدازی میریم. من همینجا از دردی توی قرغان آمدم که داونو کجا شما گپ نزدگم کجا چی میریدون شما. یادتی بیا لبلو تاجیکستان سلام علیکم خوش آمدی برادر برادری اپای خوش آمدی زنده باشی برادر. میروور گفتم کو مرادیلا دادر جان چه خیلی شما به خدا همین کدام آدم اومد یکم مرادیلای پرسید ایهی میشود است همین خیلی اینگه وقتا ها یتی بیان لبلو تاجیکستان من سر نکردم همه وای رفت میخوره وای همینجا میریم به خدا از یکون گپ میشود یکون دوری دوله نم ندارم نزدمه که گیرم برم یک گوی خوی گوشه زیخ شده جه خم ایقا دیگه بخند شهباز جان 79 شدم جدوتی بیا ظاهر میگود قرغان کلوش چی به من ده دعوا دارین بیا که زلفی کج و چشمی سرمه ساز اینجا 48 دندانم دیدی اوف خای انیق میرم اکا خای ایستو بخلا میریم بخلا اینجا زیغ میشه میریم خای جنگو وای قرغان جان بیسک برادرها هم ظاهر به آدم دیگه در کار بلش داره ایدون یک آدم شود سر از این 400 شود بیتون دماغ هم ظاهر از چاق کنه تون میریم هم ظاهر به بی حسی نیسی خواهرم بشه سیلکوی یا اودالی کنه تون خواهی ادمی اکن گم نزه یک اودالی کنه تون قرغان کال ای قرغان کالی قرغان ها من آقا داری که 400 میکنن انتا مرادیلا دو روز میگوی نظام نید السلام علیکم خوش آمدید من وای چیزی شما دیدم اکالی پاکی پریورک میکنم اگر وای نداشت باشه با بود میکنم گفته که تونه ادهم سلام علیکم لایک جمی کلوش بری دادم نظام کلوش دادم من 4 روز بازا کار بودم براسی لایک های همون نیدون نظام سر از آمده دون لایک های هم شاته کنیدون اوریون تیجی سلام علیکم خوش آمدی مهریمه اگر خواه من подписчики گرینی بسیار میکرده میتیم تون انا فهمو پگه اکن اکو امروز که براسی یه 2 چیز مندگی میمونم و این سیت شما آدم میفهمیدگی کن
گپ نیست بیجا تیجه السلام علیکم داونو در افیران نیستی لایک های زنید هم 4 نفر اومد ولی یک تا لایک خیز کرد مهریما زویر که رحمت من زویر برادر 400 کرده تا مهریما با هم رحمت گفتازم مرادیلا دو و همین مرادیلا دادرتون رفت همین سلکی کانال تون یا مونه خودتون مرادیلا بخوالم ده مرادیلا تعریف کرد چی یا که یکون دادره شهباز جون جدو میگه فضل فهمو براد میفهمم خودم هم 4 روز بازو کار کردم و نمی روز افیر سر دادم همین دوستام عمرم مهریما جمع کردم و عروض آدم برادرو کسانی که در شهر مسکو در خانه بیکار خوابن و کار قبول میکنیم تیل برای معلومات من برادرو که بیکار در کار مرحمت ادمین زنده باشی هیچ گم نیست زهر جون برات شما دستگیری کنیم اونم دستگیری شما من همین وای رحمت گوی برای 400 کردم مهریما را مرادیلا اوجه پیزدیس کنش نه پیزدیس ویزدی ما انا همین دیگه کار ندارد شما انا همین اشوشه چوت گپای خودی مرادیلا شد سلام غریبان 28 لایک زنده باشی برادر جان من خیلی شعرهای نرم میبینم الحمدلله که میمونن سلیم و غریبان سلامتی خواجگاه روزی سعید جامعه مبارک برادر خوش آمدی همین روزی که برادر رو همین وی فهمیدم پدر حبیب خیلی ها زیق شدم خیلی چون میکنید آدمیزاد در دنیا آمد میره و دو میگیره دو خیلی اکنون کک نیکک говорятся شما هم چه خیلی گپ زدوسین شما یا تیبه لبلو تاجیکستان زنده باشی برات کسی باشی مراد لای می کسی باشی یکم خیلی گپ نزدوسم 51 کس سروش نشوید هم میشم من این 51 کس شوید میگوید نیزم اونه 10 کانال دارم برادرو من روام نغز بود کجا مهریما یگون جا یک تد برو ما رفت دویمت میروید وای رفت تو میرید چی به شما نشد میفیر من این شب 3 ساعت افیر میکنم مهریما نیزم 250 بازنگولش شما هم در روی تالک بازنگولش سلام غریبان گذاشتن نه افیر نه چی کجا تگده انا مهریما نروی اکای دیوانه 18 کانال با بچه ها هست با بچه ها 18 کانال کنیم من گفتم که به جای دیده حبیبه من نزدی پدر و مادرم میرفتم استغفرالله ای خیلی اکنون مهریما خداوند وای میکنه چون میکنی خیلی آدمی مهریما ابا شما هم دروید صدای غریبا میگوه نیزم من هستم به کانالی اساسی میگویم برادرو راز آمدن و رفتنی ما یاد کن real legenda سینات همین حالی میگون که همین حبیب یک کتاب نویسیگی بوده است کروچی برای هم پدرش یک کتاب نویسیگی بوده
فشور میکنم، زمین چکور میکنم. کم نیست نظام من اجداد میکنم، مرا کنی یا اون مردم باشن ایما تو پریدار کن. روز هر انسانی که میریم همین روزای دیده باشه میفهم از سخته راستو. منم خیلی عزیق شدم، برای خیلی عزیقم. نظام واجی نماز میخونه اون برادرها و معرک میشه علی آدم وای نیست. حامد جان حمدونی حمدون پرو سلام علیکم برادر، رحمت برای لگ کلوچ خواهم. انشالله مایم خیلی چون فیلم میریم. راستی دارین یه مگزین خالده نمیستونیم کار رسولم که آدم گفت که همین خیلی همین روزی که وای به اومد دوستم در الکتریک سوز شدم، سوز رحمت در الکتریک سوز شدم اومد دوستم همین خیلی در الکتریک مترو 6 کس شدگی همون نوستی خوند دوستم. حتی جا حتی دیگهش میگه خیلی سودبت کوی حتی دیگهش میگه میاد دیگر به یک چند آدم مینه شد تا 1.5 ساعت در وای اومده بودم. مترو هر کس هر خیلی گپ خیلی اون تو یکی همه یا خیلی انسانایی که دیدم همه روز کامنتاری تگه همه وای بنویسین که кому не жалко дизлайк ставляйте на мой комментарий. خدایی هست خدا این روز جامعه به همه آدمایی که بد خواهم بد روزها رو بینم. Конечно. Tilki digerangi mondagi mi dedim. Merima am vay ba sabşes veya silki baroy vay mondagi. Karomat. لهم سلام علیکم خوشامدی برادر عزیز. کلو چقدر این قرغان همیشه باشی گپ زن به خدا زیغ کردیم برای هم تازه من
иншоаллоh худованд ҳаст. имрӯз соз раҳмат ҳамадон буҳро кор поро ҳама нағз барад ҷон я чоруши кор бомадаги аҷо кори хай акнун дусема иншоаллоh ният боша меҷуми нағз коро нағз барад хай ояндаш баъд я маъниқ мешад чӣ хел кор хай ҳамин дар рӯи ҳаёт зинда нафас кашидосем инаш анчи давлати калон худаш худа нағзиги барад ҷон бародаро Омадетон мегӯяд ки ҳаст дастгирӣ кунед бародаро манам араман ту дигар ба пешвозам дами дар намебароӣ ту дигар ба лаҳзаи худ пеши ман намесароӣ писари азизам омад писари ғазалнависам ما در دو جهان غیر خدا یار داشتیم زنده باشه نازه زنده باشه مرا جان ما در دو جهان غیر خدا یار نداریم خیلی گفتم دیا کجا شو قرغن گفتم چیکار کنم مهریمه چا کردی گپی همون وای سر کردیم همه را باید برای این خیل گپ ها چورت صحبت چورت چخچخ همین خیل نگین همین خیل گپ مردم میروند سر از گپ چخچخ یک میشوم شوک نیکو برادرو ما نیستیل که چورت چخچخ کنید ببینیم چی گپ چی گذار منه دنیا کی همه میرود این دنیا سستیانی 100 میلیون دلار سستیانی 100 میلیون دلار با مردک منه بچه پدرش دنیا گذاشت پدری زلطایش دنیا گذاشت پدری که 18 تا فرزند گویم چمپیون برآورده و سریدین 18 تا این چمپیون های با پسرش منه چمپیون میره گویم خطا نمیکنی گپ زنی من چورت آدم فهمیشه یک گپ هست دیگه یک انترویوش به حبیب سوال доданд ки как ты собираешься дальнейший сколько боев мне говорит 33-32 боев будет например я посмотрю какой у меня это я сейчас в данное время на экономической финансовой уже в Москве вай карозам оянде шӯйле кар вай кар мана оянде хич хел ойле кар чи гапо ойле чи ваё фикро дошт мана намегӯяд ки гадо ҳаст ки шоҳ ҳаст ки ӯ хай мани хел одамо мана дунё меран так что якдигара ҳурмат кунед дар ин дунё якдигар ҳурмати якдигар даркор бародарони азиз ба худо дили якдигара ранҷондан ин хелаҳо ва аз ин дунё чӣ ҷавоб мо медиҳем барои ранҷондан ҷавоб додан дар кор барои ашки як инсон резондан хелаҳо ҷавобҳо додан дар кор акаи бахтовар салому алайкум брадарҷон хуш омадед срочно 3 нафар дар кор ки 980 кӯбӣ шавед бародаро кисе лайк намонда бошад лайк кунед ман ба хотири меҳрима толка номерома мемонам меҳрима что нехотият шодбах акаҷон ман номер надорам 8 фарзанд дорам гӯкани гӯ ҳамин лайк шатта кунедон зиёд шавад бахтовар читӯ бародарҷон шодбах ҳамин бахтовара дорам дастгирӣ кун меҳрима хай бахтовар буди киси кто нет в бахтоваре давайте 3 человека ему нужен чтобы 980 сегодня парень сделал и спал хорошо и утром встал 20 еще на следующий день получил дай бог чтобы так
من میمونم خواهید با واتساپ حالش میمونی مهریما. این عاشقی من مستم میشه اشکرانیم دنیا برای هیچ که وای ندارد. تکشتا همین خیلی گپا مهریما همین سیلکا یا و دل کنید اون دوستان وای جان خیلی مایلا برای همین روز اقچه همین برای همین وای مهریما تو هم ویدیو دیگرانگی دیدیمی اکی کرامت شریف هم خیلی مردی بزرگ بود. نه راست گپ حق نه پروس همین بختاور به کسی نیست برادرها شویدم خیلی نوست هشتاشه بختاور شدم اتونم بختاور من مهریمه شد در و شب و کانال دیگرانگی شد شبشه دیدم مکنم اویم چه خیلی انسان بود ای خدا. دو نفری دیگه من برادرها دو نفری دیگه دستگیری کنیدون شد وقت همینجا باشه دستگیری کنیم برادرها با یکان روز که کانالاش همیشه من خیلی میبایای ایمان و سبشه اسم میمونن که افیرویا که دوستی عزیز خبر کند مادر مهریما و خدا همین گنده همورا مهریمه بعدی سر نقض میشد از من. بختاور جون به دی کانالا بیا با مهریمه دستگیری کن برای جون یک خدمت کن حاضر خدا خواهد توی 980 میکنی حاضر میبیم با برادرها کی ده همینجا برادرها مثل که بختاور در اونده خبر گرفتن دو کانال دیگه کنی اما چی میره پول نمیره که دوستان عزیز بختاور اگر از اساسیش نباشه ایشان بعد افیر میگم بعد افیر میشم میگم با بدی کانال اون کمی من دارم اونده مانا سلام علیکم از نام دولت و بختاور منم سرویران علیکم بر سلام چون تیغ به دست مهریمه همین قرغان رفتن یکی ریال نه легенда это легенда останется و عروساش ملوخه اکنون نگی و همین بمیجه زیخ شد خطلان سلام علیکم برادرم خوش اومدی کلوچ قبم لگه از شاتکم برادر جون کمتر آدم جمع شم مهریمه دادم برای جون کلوچه سازت اینجا ساز رحمت مهریمه من شدم تا آخر قطعی از نام دولت و بختاور من بختاور آمد به دی کانال شد مهریمه دی
خیلی برادرای خوب هستند اینجا. بختاور اکر رحمت کی میداند سبشستی چه شدن 1000 شدی برای جان 1000 شده باشی تبریک سبشست خودش خوی میشد. یک 7-8 روز طاقت میکنی خوی میشود. در کانال دیگه ویدیوهای جالب نداشته باشی ختم انشاءالله 5 روز به وای میشوند خوی میشوند. حیران شدم چی به هوای رفت. ختم برادر جان لایک شات کن. تبریک برات تبریک. هی منم ملادیس چند روز 1000 شده که برادر جان من کنی بینم چند روز شو برا اکنون یک کم باری سبشه دوشتم برات یک سبشه وای میمونه. اهه خوشگلی سیز مهرناز که فردوس دولت من برادرها با بختاور اومد. من اینم بختاور فردوس دولت فشم مهریمه شرکت موندن گیر همین ویا حاضر که همین بختاور دولت اون بالا سلکش که نباشیم مهرناز شو دستگیری کرده وسط خواهرم. یا 4 روز دیگه ایستو برات جون انشاءالله اگر کانال دیگه اون جالب نداشته باشد خوی میشود. ساز خوب خوردگیمو گذراندازم نگه امروز زیخ شدم برای همین مردی لگنده برای همین خیلی مردای حد دنیا رفتگی همین خیلی زیخ شدم امروز مهرناز خوردگیمو گذراندازم با دعای تو. بنده رسیت آمده باشدم سلام گیتون که ایمنیم درو بنده من یک وقت قپیدم حال ایستو یک کارت قپیدم دادای حبیب نورگامیدوف نمیبینی صورت موندگی کده مهرناز بنده را خواه حال ایستو یک چیز قپیدم لایک های شاته کنیدم انا هم جالب باید بشنم میگه 4 روز که گذرد یا خیلی میچینی 7-8 روز توش نیل میشه. من هم یه جالب داشتم 7 روز بیله شد مهریمه من مهریمه دولت بختاور میگه که تا آخر خطیات حال بنده را ایستا سلام غریبم میگه بشید میشم با 3 کانال من مرحمه برادرو سوز چی با چی من فهمیدی که نمی جواب نمیدی که چرا فهمیدی اون روز که افیر سبشه سموندی اگرشم دارم موندم که افیر رو دلیت کرد که بعدی عکس کن تو برومدی بعد 2 میلیون میدارم که افیر بینم افیر رو دلیت شده که کپ من مرگان تو مرگان سام مرگان من می پریورکا بکنم یا بابا جون دولت من برادرم من بختاور مهریمه دیگه اومده دستگیری کرد رازده همین کسی برادرم بختاور دولت و نیست شوید اون که 2 کسی دیگه درگاه آها زنده باشی بنده من به خدا برات برای این درامده سلام علیکم به خصوص خیلی ها فخر میکنم که برادرها هستم خیلی سلام علیک میکنم هر شوخی میکنیم یا میخندیم افیر دیگه ها کن یا سبزی سوزیر کن مهریمه من شما تا خیرون که هستم میگوید بختاور من این بابا جانش هم بختاور مهریمه کجا شدی بنده را خوش آمده نگفتی همسایته چطور مهریم رحمت که مهریمه ویم نکرده بنده را خوش آمده دم نگفته تا اسرار بابایف سلام علیکم اسرار بابایف خوش آمدید لایک با طباقشو زنید و مرحمت کلوش قپه میدونم برای شوخ کردم بخوا یک 4 همین 4 تا میبی میخندونی همین که خورسندم بخرم برای جون لبوی وریم میبی بخوا یک هم میزنی میخندی خندون هوایش بسای که دوستی عزیز خبر گیرد مرا میگن که
در بالین بیمار بگیرد سرما. برادر نمی بحث هم برای سلام علیک داده همین پیش حالا میدارم میگم که اپا جان یک تا دیزلایک کدام دوستم موندوجی اپا جان سلام علیکم لایک مونده میگم اکی شفقه خوش اومدی برای ما آمدن من بیان بسه آمدن شما یک دولت کلام برادران برای همه حاضرین مهریمه میگم اینجا تو به سلام ندار روز هم امروز زیغ دیا و بنده را مهریمه امروز زیغ ریال نه امروز زیغ شد خودم هم زیغ شدم ای دوستم کدام دوستم مونده قرغان کجا شدی بندر همسایه در اینجا که بندر همسایه کی را در نظر داری برجام ما رو هم ای بندر کی را در نظر داری کو دوستی عزیز خبر گیرد مادرم در بالین بیمار بگیرد سرم آدم خدا شما من شرط نیست ناموشان گفتم دوست آیدگر در آغوش میریم میخنده ای مون بندر کنی یک سبشت بگم آدم جمشه من امجا آدم ازدیوت کرده این کی بود آشه نفهم شرط نی ناموش گفتم با آشخوری اون رفتیم میریم وای بندر آشکا سیاشتی موندم بهترین و پیش زنده باشی برای جان زنده باشی سلام حامده به قرغان ای قرغان اش کی میریم ها یا بشناسیم قرغان کلی سایتش هستیم نیستیم او میراتیس خبیب نرگم میده این ندیگیم حالی که قرغان یگون تا میخیلی ویدیوهای خوش روی کن برای جان چقدر وقت بازو یا ویدیو جلو گیری یگون تا میخیلی نرمال نمان بکرده پردو هم باره همین انسان میدونم سازی آخی قرغان سی قرغان چیه چیه آدم خدا شد بنده کجا شدی قرغان هم یکی تواضع کجا باشه آخی برات وعده داد یا بار گفتی که یک نرمال ما براجون کارم خم با خم سر شم میریما سیرکه من بختاور قرغان سیو бандера бра зурякчам молодец красавчик دوستان اون باشد که گیرند دستی دوست ای زنده باشی اکوش کنیم بختاور ای وای بندera پیتربورگ شما میکنیم برادر رحمانوف سلام علیکم برادر جان خوش آمدید لایک بزن من اونجا کلوچه رو دادم همین دادای حبیب و قریب حبیب یکون تا منتش خوش رو کن یکون چیز مون خودت لبو چیز کنیم من بینم یک اون کرته بری نشود ده خم خول بابا چی می نویسته مهریمه من
شدم تا آخر هستم میگه بختاور ظاهر آمد که نی ظاهر بینیم 401 شده آمده ای ملدیس اخی شفقت نزدی داده حبیب منم میمونم چی هم میریم یه بار دیگه نفهمیدم با خودم اخی شفقت نزدی داده حبیب منم مونین چی خیل توی مونم میریم است یک اوکی گب نیست قرغانش میریم با خود و گپای هر خیل نزن خوار شیرین وای نکن دیدم مشای نکن سروشن یک نفر در کار 980 شنبه برادرو کمی سو یک وای میکنه حقیقت سلام علیکم خوش آمدی دستگیری میکنه این برادر لایک های کسی اومد ویدیوی نو ندیدم آوازی دیدم که ویدیوی نو داشتگی بعد میبینم برای جون دیدم که تو موندگی بندیر میدرم دید حقیقت بگید دیگه موندم سیلقوی دادم بندیر دیدم برای جون بعد میدرم ولی قرغان همیت نو مونده است توی هم دیدم نو میدرم بای کر تا سهر خدا خواهد میدرم دید ببره افیر بدرمدم میبره اگه بعد دیگه زدن زنده باشی برای جون هم اگر هم برادرها با کسی و نیستی بشه من هم بختاور به یک نفر دیگه در کار کنی بختاور 980 منه بندیر کمین مونده میتونه میگه برادرها هر قرغان 1000 میکردیم با یک دوستی دیگه ما 1000 میشه با یکون دوست دیگه زن بعد می نیستم چخیل همزاد من دولو قطعه تا آخر قطعه تام بیروز من شدی برای جون اکنون دویشه اکی شبخه واتساپ اکی شبخه واتساپ بین من رسمه روی کردم مونید بعد میریم کدام واتساپ های کرد نفهمیدم بخون بشین حقیقت میگوید بشه بیتم واتساپ های قرغان اگر چی شبقه های میگم به خودم دیزلایک کدام نشون کدام دوست دارم اینجا با رحمت میگه بندیر میریم توبه یا آخه نگوی گفتم هر کس با آخی میریم من تو را گفتم خب کن نگوی آخی تو وای به های کاری آدمی گفته که من به نیکو نو گپی نیتو میفهمم همون کسا بشین میگوید برادر همین حقیقت با همون کسی نیست شویتون میریم مثل که حقیقت پریورتی کن حقیقت این سایتی نبود است که آخر منم بشم منه اخبار وکده من شدم تا نمیگوی که ادمین نمیش سایتی نوام به ما مهریم فهمیدم خواب کنم های گری خدا مهریم چند کانال دار 2 کانال داره بختوا من یک کانال دارم بختور 4 اکانت دارم گفت حق زم ملدیس کجا میری بنده یک دمیستو یا 10 منوت دیگه خیلی چرت چخ کنه 4 تا گپ زن ببینیم چی گپ با چی گذار من از بندی بعدتر با میدارم خبر گرفت زبشین
Qirg'in go'sht kun salomcha zo'rmi? Vay dize giredim Baradaro. خوش آمدی برات. مهریمون با کانال بشاکو با کانال اوت بشام میگوید بختوار. خاک بعد میگوید بعد می نویسم مهریم چی بازه نگو حاضره که با اونجا من دو تا بخلاق مهریم دو دیزلایک شو گپولی تاشو مازا آمده بندیره دیزلایک دیگه وای کی قرغه همین باید تواضع کجا باشه ایمان خم چی نفهمیدم کی مونده شه خیلی ملکسی مونده باشه دوست میدارم پروین تیجی برادر خوش آمدی زن لایک با تیشه با کلند با دایره ترنگ درون کنه ای ماما کم قرقم موم دیسو میگره کسی کسی لایک دوا بی نمیشه اما کسی سوزی خوبی قرقم ها مهریمه هم قرقم با صورت خیلی های گری من نفهمیدم کلوش میرسم کلوش دادگی پروین برادر لایک من به میرسد من لایک کنی انشاءالله بعد افیر براجون بعد افیر براجون بندیرم چه خیلی نمیدونی روی کردم گفتی زنده باشی براجون کسی با کانال این پروین نیست رایتون شویتون برادرو برادرو اپاها خواهرو اپاشکو هم خوش آمدید همین کانال پروین کنیم بینیدون یا پریویل کنیدون زنده باشم با کتاب تاجیکی ملت وای دیوشکه کجا شما میافتی حاضی کام نیست براجون گوش کن بندیره هوا یکون تو ویدیو بتگ یکون ویدیو با هم ویدیوهای اولا به می افیروی اولا به یکون جواب هوی پارتو نویسته که من اوشم نبرو براجون تو سلوچای نمیبرفی با پاکوی نموندگم با میگوی که نمونده خودم بریم با قهر میکنی یکون ویدیو با هم سیلکه اون وی مون براجون کسی آبونه شود من هم نیش شود میگه پروین تیجی 150 با زنگولاش دور هم اکس میگه برات منه آبونش رس بشم بندیر ایگون جوابم سیلکه بون ایگون لایک کمین دگر رو خواهی که من پروسه اوشم نبرو براجون بود در اومده قرغان تو کجایی قرغان رام اکس آبونه شدم آبونه شب میگه اگر نمونی کالانوت میسوزم کم نیست براجون زنده باشی حاضرم هرگوی مایدم میمونم براجون شب نمونم سهر سی تو پرسیم براد خوب میخیزمون بخدا اوشم برودم اوشم وای نبرود اولی افرام دولگه براد چیک چورش شو افر نکرگم обязательно میمونم چی براد سخنی دوست ما نمیمونیم هم دو
بالا را رمک حاضر میخوانم برای جان کجا بنویسی رمک چی نویسد بالا خوندم که پروین تیجی یکس 50 با زنگوله جدو برد من این خوندم زنده باشی برای جان من گپ ندارم دیگه صورت پرتافتگی شما ده من بنی خودت به پرتافتگی بود سر ها خدا چون میکنی بنده را میمونم گفتم رند اما وای نشم 674 با زنگولش پروین میگوید رمکس تو بوده کسی برای جان 674 کی باشه خدا می پریور کنه اما نرمی و تقدی گفتم من شما با گفتم که اکی شفقت من بگو همینجا نویسی فهمیدم تو دیگر به هیچ وی خود من نمی اوکی برات گفت آخرام نمی درایی سری عزیز همه معرکت چی خیلی انتریس نوازر که وای میکر باشن گر سرطان خرین کلاب کرده میری مام بندر سیتی کور برو خوبه که بندر سیتی وجه خوبی وای برو که گنده زیخم دیلم من فهمیدم بنده را انا دیدی قرغان خیلی قرغان کورو سودا شکرانه الله بنده را که جان چی به شما رنگ من زیقی الا یگان کسه شما استغفر الله بگه استغفر الله بگه بنده را هم چی ماشته که بکشد ای وای قرغان هم تواضع کجا باشه این چق کنیتون کنی من السلام علیکم و رحمت الله و برکاته من نظام مراکش رومت یکی سلام علیکم برادر جان خوش آمدی گیر کلوچه هم لایک از شده کن السلام علیکم و رحمت الله و برکاته پیشک چمو کشم چی پیشک چمو کشم میریم رومت یکی چقدر برای جان سلام دو خوب برای نه دیدم برای جان رحمت میدونم خیلی اکنون عدد کردگی دیا سلامتی خوب خوشگاه تین برای جان خم دین قرغم تو دایفری توازوی نبودی عروسی گدی نه قرغم
طیفری توازن نبودیم من نمیدونم یکم 10 می 15 20 minut این خیلی در اومدم سر میخیدم که تلفن ضرر ندارد تلفن بالا کراچی نموندگم هم کیفری توازن در دستم تلفن خوبم بردم بعدی که روما سلام خوش آمدی قرقا میگه روما دیگه خوش آمدی برات رامکس میگه اکم من یک موازم خونه یک مایل یک دعا کنید خارجان میشه هم کسی بنده میگم ولی و اکنون نماز خونه رفته سا قرقا بودیم این تو همونجا اکی توازن بخوام خوب 100% کردی استغفرالله گو بخلو ناصرینو اینا برامه مهنیما ناصرینو اینا برام گپای ارخیل زدو سیم روز که من روم استغفرالله گو ای مهنیما خداوند کسی در کار خودش میگیره این گپای نزن قهر غضب خدا میومد از میگفته که این گپای مردن یاد کردن در کار اینه که من گیرد گفتن این خیلی گپاش نمیشه رومید 200 میگه انا 200 نظام رومید تجگه برات شب نظام من دعا کردم خیلی قرقا نه اکر نورمال چه استغفرالله گو این گپای دیگه نزن مجدد داریم تا اومدگیت من ده اینجا من این بچه هم اینجا ولی قرقان چه میمیری من گفای ارخیل زدو به حق من دعا کنیم من برا تینجا زندگی ادی لحظه ده 7 فرزند کجا میمونی گوی این بچه کجا میمونن به من روما تیجگه که یک کانال دیگه برادرو دستگیری کنید رومی دوستا شما
یک کانال دیگه برادرها میروم تیجه که دستگیری کنید تا همینجا کسی نظام نید آمده می یک کانال دیگه قدیم بچه دستگیری کنید دوست شود رامکس میگه روم تیجه که نشده باشه حد پیست کنم ده خورخان کجا شدی؟ کو برادرها یا دستگیری کنید میروم بایا رامکس دیدی می براد و این موندگی ما بوم نگوی که براد سخن کارم نکردی روم چو کردی خورخان کجا شدی؟ سولی اپاشکا رحمت خوش آمدید مرحبا کلوچه قاپید برادرها کسی زولی بنیست بشم درد دل سلامتی زیده باش برجو قرقان خوزی توجه میبه قرقان
باید چیزی دیگه پیدا شد بخدا. یا پرنگ هست آدم پرنگ میکن. آدم پرنگ بودگی رفته انجا دو آدم غربت داره اینو چو کنیم تازه در دیل دوتا دیزلایک ای کجا پیدا میشه. دیزلایک ها منو سرم در میکنه. یک هفته افیر نکردم آخی خب بود دیزلایک مونه تو اومده گره. با خدا یک کار که واپشه بیفرمشی میباید بیفرم کردن نشده اصلا. سوز یکه تازه رو محکم راجون رحمت توازوی برات هم تو بشین یکم وای چورت گپ چه بسا زنده باشی براجون با دست گیرم. یا الله خدا شکر. من سیلکا اینجا با وای پیدا شده ویدیو ها پیدا شده. با خدا این ویدیو های ندیگم خورگم این ویدیو های ندیگم راجون همین کانال اقلیگون کمین من پگه یک در اومده همین ویدیو ها تا لایک کمین منم راجون. ها قرقا من این راه محکم من نشده باشی نشاوه ایزده چه نشین این کانال دا برادر همین کانالی درد دیل با بشویتون نشویتون هستم تا بزرگ. یا الله فرخوری مایه برای جان رحمت با خدا زنده باشه. ای توازه گوش کن کراچی دینه افیری تو به در آمدم نمیدم خدیکی همجا گبزم چخی گم چشما محکم خید افیر بشتم گب میزنم چق میکنم خورغان سراغ کردم خورغان نبود تلفن در دستم خوابم سری میخیزم کار رفتم میگم تلفن ضریعت نداره. وای محمد جان خدا خیریت یکی و ماشین همون شافیاره که میقتیش میگردم در دورین ماشینش جای ضریعت مونی هست
ضریت موندم دیا خوابم برده است و خدا میخواد که دیگه که واپشه سحر خستم بزرگ خستم نه که دینانگی افیر نشتیک رفتن تا اوزو بخوالم گم می نویسم گفته گپ میسر میکنم نویسم بود ازم چشمم برو پرنگ نکنیدم برادرو بخلو واپشه جای بون میشه امروز که ساعتای نگاه کردم که کمتر نرسید تا 1-0 شدن نشبه اینترنت من همین 1 سال با 4000 ساعت جمع کردم میتونسته باشم تازه توازه قرغان فامیلی در عشق هفته دیگه واه ملین 3 تبر شده 3 دیزلایک ای دوستو که این دیزلایک ها همه با همه اگه قرغان همه با خدا گفت حق میگوی با خدا نه که قرغان ریال همین کدام افیره که میروی میگون که همین تو رو سراغ میکنم برات با خدا ملدش همین قرغان نیست میگونه این کی با خدا 4 خودمون 5 کسش دیگیم این دیزلایک همون دوستا توازه که فیلم میکنی از 500 سوم جمع کردم وای های گویم چی قرغان یا تو کنی تا هم 500 سوم وای کنم امروز نیخه پگاه یا 500 سوم با یک 60 حافظای قدیم و مهمان ها جواب دادم میتونم چای کافی خطی 500 سوم چای کافی پوفی اپتون میخرم یا 50 کسبه یا 500 سوم کار کردم توازه خودم صرف نمیکنم برای شما میکنم زنده باشی بنده گپ نیست رحمت برای اومدن برای دستگیری برای جان هو گفتم کم نیست برای جان من برای تو و ما تیار میکنم دین با خدا میکنم گفتم یا 3 چند سوم بود نشد کراچی سوم خوابم برد با خدا برا خودم نمیشه و تواضع همین و همین روز که دیدم من چیزی شدم دیدم همین دادای حبیب و رحمت برای جان بنده زنده باشه برای جان این 3 دیزلایک با خدا رامکس فراری این تواضع باید که به تو به همه کانالاش هست بخواه نه دروغ بود اسمی کنی این تو میشود دروغ میشود نه که به خدا نفهمیدم دروغ بوده گشه دروغ می بود در کانال های وای نمیگفتن دیم برای در نوواسی ها نمیگفتن رامیکسیم وای برای جون با هم 175 رامیک شدیم با زنگولش
یه کومی ای پیش خودش کرده میگن که نه خدا نکنیش نمیدونم. خواه دروم این بخونه که اب یوتیوب در همه جا زشت قرغان کجا رفتی قرغان؟ 80 نفری دیگه نمیرسه برای 1,500 شدن خیلی پد پیشی که این قبل نگرازیم ساعت جمع کنیم میشه. ای کنکور چی شد تازه کنکور چی شد راستگی براجان نازه به خودم باز رفتازم که قبضنی آوی جوش زدم آمدم. این گپ هم حق براجانه که راست میگوی و خدا منم همین نمیدونم همین گپ همین خیلی گفتم همین روز که در همون پی کار فهمیدم همین چیزی شدم راست اکن راست دروغ بودگیش نفهمیدم. راست اوی خوندم که رمضان قدیر در این گپ گفته است که من خیلی گفتم خیلی سوالی رمضان قدیر نگاش نکردم. کنکورس 500 نفر نشده از اون سعی هم چخیل کار پریورک کنم و یا آدمای ویدیو شلوب نداشته باشن نپریمین همین گفته باشن سبشه سمون گفته کدام آدم من ازدواج کرد روز چیه لایک میمونن میگیره دیزلایک میمونن میگیره کش لایک نمیمونن زنده باشه هم میدونم قرقه همین فاروق بلاک رسول شاید دمیجه نشی خدا دونم نکی براجا همین سهر تازه همین جای کاری که میرم میبیم کراچی درنی زواد ما نمیدارم بیرون میسم و دیتل میداره بار میگیره برام یک تا بچه ازبک بچه اومده میگه تو در اینجا چو میکنی من گفتم تو چیکار داری پرسیدم گفت بو گشت اومد گفت که تیبه رابطه نجو من گفتم من تو قبل نزدستم که تو گفتم از تبای نیرازگاه چه تی خوشیش где тебе гуфтасам маска перчатки вы мусульман ман гуфтам ти кто такой что ты меня спрашиваешь дар омад формаи пеши бар омад ба бидуни завод пиписа карман ра инҷа биё ту чи инқадр фифиткаросӣ русои содагӣ ту киси худа гап зан хай гашта ин тувай кард ки ягон вае ёфта ягон гап ман гуфтам ты себе вести нормально, прежде чем разговаривать, сначала знай, с кем разговаривать, ты мусульманин, да. А так со мной как разговариваешь? Я где прохожу, где работаю, я к тебе не спросил, как сохли, правильно? И тот пописакар гашимон дараф гаш бромад, инди недовольный гокар, я гуфтам ки я ду се бачо ҳамҷо наздик будан, я занг занам, гаштам гуфтам эй ҳамин мардум. Вах ки будай вай сух сарахор. Узбек, кадом вай будасам, унҷо узбекои кор мефармад, тоҷикоя. Короче, чӣ хел гументам, как посредник пула мегирад, диам дуни завод, диам пепси мегӯё. Ва посредник чӣ хел? Вай неки Қурған футбол каран намеша ба худо. Онаш агар вазнаш ҳам
футбол кардам мегӯм удар занам мегӯям ваз машқари болои по 70 таги замин бо мерафтам чуқур ҳамин хел здорове ки качок ин хел нею вайда ишкама мегӯям пурт карда буромад. Не бааму короче брат якта брат биром водитель гуфт ки чи ман гуфтам михел гуфт ки канин рагар ман гуфтам мо биёравем. خیلی پروسو علام کرد و کیسکی اومده من میپرسد یگون روز اومده هر سهر میرم میگم گم نی همین سهری همین یک روز پیش آدم گفت که خیلی عوض باگ هستم خیلی آدمای کار میفرمه اومده گم من گفتم ندای بخ اومده من و اومدم فاز مامو خیلی کیفت ویاش خیلی من گپ زدم من گفتم خیلی زدن نمیشد. دین فوتبال رفتم امروز یک گپ نزدم حوالش در خدا گفتم که سالک پریشیم گپ زدن نتویله کن گفتم تو خودی که گپ زدی با بچه های ازبک اومدن گفتن که ای برات دوای اسپاکوشته بعدی باید درون گفتن دیگه اون گلینوی پارین اون تکوی آدمی خودشون وای کردن اقاره دادن گفتن این همه خیلی برای جون سیغ نشاف کار این چیو ما میفهمیم تو رسوله گفته که یکی من وای زدم به توش نزدن نمیتونست. یکم دیگه کار کنم اگر بینم من نشد به حالی یکم تموم میگیرم نول تیزه کاش سالکه هم وای جوی دنبش بزد برم. نه وقتی زنگ بنه بود برای جان گفتم بود تلفن هم سری ماشینی ودی تیلی هم خودش میگردم بار میکشیم خلاده نگوستن کنیم میرم سریعت موندم هم در اومد دونی زود با دست تلفن هم نیست سیچی هم نیست که گویم که ودی تیلی هم خیلی گم همین خیلی نه پروسو خیلی تو که از این پول زندگی رفته من با کار چی اومده اشتگم با رفته او رو گفتم که بیت نیو маски нету, перчатки нету, они вообще обнаглевшие. И вай мусульман мана гуфта за урусо рафта ки обнаглевшие. Хай гуфтам ҳаволе да худо. Хай бачаҳои узбек гуфтан ки вай наша. Ҳамин хеле одам мегуфтанд я. Не вай ман ба гап зада ин кара точно ман ما همین گپ یازیره اومدگی نخوندگم نه خداش فهمه این که رحمه خیلی میگم راجم نه دو روز پیش بچه قرقیز بچه گفته بود که اینجا خیلی آدم هست همین خیلی آدم ها همین خیلی میکنه من گفتم ای وقت کی این تو دست دوای کردم و گفت که تیه و ویدیش گفت گم نمیزنی گفت چی بگفتم جواب ندادم من وای دیدم که خیلی گپ زدم اونه که اونش خر میگم بالای آدم هم دو بیا تاکی زمین اسفالت هم باشه اسفالت چکر کرده میبره بی فرخارج دو هست همه شکر هست همه شکر درد دلش دو میگه نظام نه رسمی چی کار میکنی این شب میکشم مهری من دکی رسم اگر روزین خیلی نکن قهر و قرغن نبیار توازو اینه که یک ویدیو کانکریت نوای گریزم برای جون یا ویدیو کدام ویدیو بود سابشیست من دینه اوی که او دلیل کارم بخوالم دیا ویدیو کنکورس نه یا ویدیو دیگه چی بود کروچ یک ویدیو کانکریت نبرد بخواد دو روزی که همین میسیر 4 روزی سودا ویما سابشی کانکریت نوای گری فراس موترا پنج نمیشه نظام وشون بازنگو
این نشد در این کانال. من نمیشم نظام قرغم کی کال بروی کارای شدبخ بروی کارمی конкретно молодец, авай зур рафт браҷом бая. Ягон то мухелим видеои девона куманам браҷом. Авози ту ширин я брат реально просмотру нағл мерава. Дари дил ким то ба دیروز بعدی باران تیرو کمام وای میریمه کدام حافظای زکاس کنیم توازو میگوید که کم در حافظ زکاس کنم حافظا کدام حافظ زکاس کنیم میریمه او توازو روز معقول شو برا این ریال نوایش سخارانه کنی تو اکی فارغ شو ریال نخشو و میسازیتون اکنون منو خورغان برینه منو خورغان بخواه من در روی میکنی میگه در دیل مهریمم اوه این حافظای خوشم توازو خوب نداری اکا برای غمانتی میگه تو قرآن اگر برای جان خوب داشته باشه با کار پر باشه کب نیست و برای نگون که فرق نداره خوب بهتر هم میشه پگه کار نمی توازو برای من پگه فردا روز دوشنبه هم بخیالم مدی خیلی از زکا سالی اگر اون زکا شود زنگ شود میریم با صناف که به خود یک کاری نشته که افتمون که خیلی میبینم دیگه ما کار کنم بینیم پول سوم تیادگر چه خیلی نه خیلی سومی و عدادگه اشتیادگر کنکریت نکاره به خدا در این جهان مانندیم همین یک چیز پرسم توازو گوش کن برای جان فقط همین سوال جواب بیاد پیش تو میبینیم چون کنیم کراچی همین افیرهای چه خیلی همین خیلی بیموندگی افیر میایستد و چه خیلی که پرسموترم رودو و یش نیست یا برای ساعتا گم نشدم سکرت نمیکنی چه خیلی کراچی همین چه خیلی کارم ممکن برای جان خدا قرغان سلکه مون که حافظات زیر کارم برادرات سلکه مونه دون که حافظات واقع زدن بیس نه در چشموی کلانت کو مهریمه کجا شدی؟ قرغان سلکه مون که حافظات قهر میکنن یکون چای کن مهریمه کنی یکون رقصا هسته یکون شناسا های که برادرو منه 21 نفر در کانال سلام برادرای عزیز شما از شما یک خواهش در کانال من یک ویدیو یک مادر بیمار از دروی دستگیری کنید با کمک های هم ما و شما نیاز دارد برادر پرویز میگوید در کانال من یک ویدیو مادری اتباعی هست دروی دستگیری کنید
چشمانی من سیمش کنی به شوخی سلکی کیه موندم ما سلکی کیه موندی؟ ایگان سلکی نه دیگه میگه تو موندن 20 نفر اوهو دیوانه اومد به خدا دیوانه اومد لایکمون دیوانه شمس دیوانه اومد برادر آشار شدم خوش اومدی شمس من نخونداسم گپایی نمیشدگی نمیخونم ای شوخ کردم چشمانم شفتالو بری اکی بختاور ای زنده باشی توی یک تایی ساز رحمت با همین صورت های هم تو کاره میمونه که در پیشتت میگوی که شمس دیوانه وای باشه لقاب های پریا بریم باشد ریشای هم تو موندگی افیرابت میدروی سلام می نویسیم سلام جواب نمیدی ادمین کانالی با جای خطی کای میشوی شمس چند بار شوام کانال با جای خطی ها یک وی دیگه یا ویدیو فضولنی هست یکون لایک کامنت درآمدمون نمونده باشین یکون چیزی ما با پریوری کنم نه که من یک کانال هم خشکی یک کانال دیگه دارم ممکن نشده باشه نه یک تشکیل شدم شمس تو پرسه یک دیگه تشکیل نشده باشم میشه منده برات براستی در اومدم من اون نمیدونم میفرد با سلام نویسم همون صورت این خیلی ریش کنی سادگی سلام نویسم تا نگرفتی ممکنه که موبایل باشه من یک تیز برومدم لایک موندم سلام نویسم تیز برومدم نه یک نشتگم نکی من برادرها تربوز گوید انا هی اپلسین و کیوی و انا لیمون چای و زردالوی گوی شفتالوی گوی هو گیلاس و وایه این به خدا وابشه این روی دو سرخون این مهمانی نابودگی هم بیرون برامده میبیاد آدرگو دیزه گوی من انشاءالله یکون کس شمس دیز نمیمونم انشاءالله نه لایک موندم برای هم کار بودم پروسا در دوی ماشین بودم لایک موندم سلام نویسم برومدم روسا دولگه نشتگم چه نکو رو بیم با چی به دوده اشتهای نیست اکا با چی با کارو اوکی چیگه بشه دوده کارو نیازش نه کارو مازش نه تمازو کاروی بچه مازش نه نظام نت تامونگی نظام نت نظام молодец بخدا ای بچه اون آب خونم نخوره گیمی برادران شمس لایک پرسید آزان لایک داره دون کنالش میدم کش شوید شوه من تونه شمس من این ویدیوی دارم روی لایک کمیمو با کانال سی مانگیم نشد دوی مانگیم ما هستم توشتن سی مانگیم نشد باشم درامده میشه میده سلام علیکم پرویز تیجی ای پروین نه پرویز بگم پروین برادر ساز برای جون زنده باشی مهریمه میخندد قرغم متعبای نیست گفته خندی دوسته آخه آقا بجاش خیراس باشی چی خیلی برام میکنم برای جون هم مهریمه
دندان زبون شام سجی آبونه میشه میگه پروین رنگی کمپیرو باید پریده هم میخرد. دنیا رو بین دنیا رو بین سوداگر و بازار ای تواضع انیق همین دروغ بوده از همین وای می مردگی داده حبیب همین یک چیره من نفهمیدم در همینجا من هم نفهمیدم تو با پروین تیجه شدی میگه شمس این نیه که تمومی جاده اعلان کردم حبیبه پدره هست ادمین زنگ بلد کار نمیکنه میدونی همین زنگولی چی؟ میریم بچه یا دختر این حاضر که هم بچه دختر در این یوتیوب فرق کردن نشروزه منم اعلان کنید دندونش کنده است گفته میریم هم دندونش کنده با خدا همین خوری همین قرآن خودش کنش بگم جغزه درست می من نمی‌دونم اینجا اکن گپ بعد گپ تواضع میبی همین خیلی گپای میزنی من میترسونی برا نرموده به نوم بچه مهریمه هستم نامردو بسیار شده ها اسمایلک های دختری میمونه برای میگفتم نه من نرماده نه رو چه قربان
Апашкахо ёзна хондозам. Всё. Всё тогда. Ага. حواجات تو با افری یوتیوب سر میتیم یا نه؟ من بعد همین گپای تو با خدا یوتیوب ترسیده هستم نرماده با میریم خدا دوای نکنی هست سایت نیمتا آجه این رو حالی پرانکش میکنیم اون بریم نه کانال نه چسبیده کالا چسبید خدا زده سوکوای میلاد مرزیلی مونده من آواز اومد برجون و آواز سالگه میفهمی خدا این چیزایا مهری من اساس دیگه آخی کب نیست برجون همین افیر یک چیزش معقول همین سلکه خیاط نیم تا بالا را دیگونش گمنی از خیاط کن کمتر بردنش و هم سلکه بسیار رو منی یوتیوب میکند پریورکا هوایش دولگه میره نمیدونم چی باشه نه که اکتک ساعتای نرمال نمیده من یک چقدر ساعتم گم گفته میگشتم 3 روز بازار افیر نکردم همین سر میدارم رای کار روی کراچی نه ها اومدم بعد کار میدارم همین روز که کراچی ساعتم 20 چند ساعت پیدا شده همین چی توازه همون ساعتایی که من چند افیرم ادرابات که بود انا هوای حسابی ادرابات که بود دیر میتیم сразу метят, то есть метят сразу. Акну мен нависат, например, мен امروز روز من افیر 2 ساعت کنم 20 آدم شده باشه من نمیشه که 23 ساعت داد 23 ساعت 23 ساعت точно метят не просто мен ваяш отработкаш долго мира не درست پس نه یخلش من شب باز افیر کردم سر این به метят ماچا آخه بعد افیر اینترنت 5 ساعت نکش ابرابط اینترنت من 24 ساعت بخراب را درگیرم دیگه نیتون من همین سلکه میرود بالا نپریمیر نمینیم سلکو بالا میرود سلکو یکون زلال ندارد نه که بالا میرد همین سلکو همین سلکو های بخورم اپیش نمیشه من با 2 بار که افیر کردم یوتیوب ادمای گفتم که سلکو رو دلیل کنید تو خودم دلیل کردن نمیتونم کنم سلکو رو دلیل کنید تو همین با بریم یاتنیم طرف حالا موبایل 15 20 минут به обработка کرد 15 20 минут به обработка کرد سحری خیسم نپریمیر وجه ساعتش هم دادگی حاضر بسیار از سلکو من همین обработка میره و آدما میبینن که در کانال من همین ویدیو افیر هست например نه که من خودم همین افیر обработка رفتم نمیبینم سلام علیکم خوش آمدی برادر عزیز رحمت برای آمده خدا ما رو ببخش برادر می اپاشکه می
میخی گاب زن با خود قرغم میکفه گاب زن میگه با خوب رو چی به من خوب رو میخی ولی خوب نمیره فرخاری من آها برای این 500 شدن ولی و موضوع تگی 500 تا لایک میگیره موضوع اینجا 80 تا 70 تا لایک دیدم گرفتگی میشه میخری فرخوری من شوید سه کانال دارم همین کانال هم قدیسیت دیگه واسطی دیگه و کانال ها دیگه کانال ها موندن نمیدونم واسه من میخواد سیلکه اینجا مون بینم این کانال ها واسم نیستم با یکم کمین لایک مون با دیگه کانال ها میبینم ای میشه من بعد فیلمی پگه سهر می پلو بوم میشه من نمیدونم میگم 375 هم میری هم وای قشه نشدی کنکورس با Ага, бача, да канал ему вон Макс, привет. Макс, вот ключ тебе. Бисту 4 соат эфири Овоз ТВ мира. Овоз ТЖ, а? مهره می درو همین کنکورس به قشش مهری مگویم مهری تمام مهری مهری کدوم سوالی جای من دیگه لایک دیزلایک هم خدایا я предал жду вас Макс میگه ждать دورم да лайк пожалуйста мун гузошта воз хақ қырған молнаша کدام بچه یاش و کودک بخوام اگه میری من گفتم فرخوری ماکس جداد کاروسلتا ماکس جدو میگه فرخوری این صغیره بچه من داداش قدی بچهش دایفر شدی همین روز یک تا
کدام کانالی که خبر دادم و من این 5 هفته با کروچی 5 هفته با 1000 و چند تا لایک گرفتگی как так можно کدام өзбек dia бун Макс, я все теперь ты. Мехри комментарий диди. Вот тут ганда ёхи. Макс жду. Макс раф якум 10 تا لایک میمونه بخورم تو بدی عوض تغذر همین یکته نومش چی بود ترک دختر پس هیانی مید لایک میمونه دمی مشوشم رفت چی بود نومش aynur یک دختر بخلو молодец همین دختر رو بخلو ترک دختر پس هیانی میدارو همین روز بادو هوا به تو بود ها هوا به چی کار داره میگه پاگوی ساعت 5 خیزی برم بعد 5 بده با Я придал, жду вас на чай. Мехрема Макс вот просит. Фархори, да, точно. Да, точно. Догдо буду геште аниқ кард ки точно гуфт. Вой, ирабин, бовар кун. Понятно. خدا کدوم دوستای خوبم همه که من بایم با همین روز یه ماشین قریب دیگه ماشین مرسدس های بانانا تاکسی در راه همین ماشین گروزوای ما قفاش استادم که مالشوی دراغو بروید یکو ماشین قریب دیگه زده یونی همین دادای حبیب عیکر بودم خیلی خدا چه خیلی من همین روز کار نگرفتی هم 1000 پت پیش کردم خیت که مکس چی در داری بگو بر لواش میکرده زوره کردن لایک گفتی روز قرغان گپی تو مهری گپ زن کو چی ده یکون ویدیو خودم 1000 تا لایک میگیرته باشه لواش میگه لواش لب دیا گوبا خودتون به چی فهمو
دین قریقی فوتبال رفت یالی گاب اکنون سر شد با خدا گوش کنید تو یه چیز دیگه همین ریال همین سایت ها همین میبینم سال 2016 1000 تا لایک میشه لایک خودم اون سال با هم دست سرچمشون در قبرستان بخیالم در قبر بخ میبینم مزول چی بود که من قدی کی فوتبال رفتم میگه تو چیکار داری من نگه باش انا بیا بخدا عشقی سخت شده گیم قرآن دو دنیا را بین دنیا را بین آخی مرا نبود 2 سال شد ندویدم تو بروی یک دم دوی 5 منوت مجبور است که یکان سکاری بوم باشه و گویی که تو قوی برد توی 2 سال ندویده باشی 1000 کس پول میتیم ببین هممون واه ماما جان 1000 کس با یک سیمی 1000 سو میتینی اوزی اشتوزه گاب نیست بشه خیلی توجیکا هم چیز خیلی پول حال میکردین که این اگه قرقام میفهمم 3 روز 4 روز میروم فوتبال نورمال چه میگه نه قرقام بیا پیتر رویم پیتربورگ های فرقش پیتربورگ و 19 مهریما اوهو بگفتی خداتون فرخور نمینار مکتی فوتبال میگه اوه بچه هم موشکت وحشه برونده رفته نمانر چی نمانر بگیرید قرغان ساز نویس زبونی ادمین چسبیده سر خوندن نمیتونه راست میگوید راست من میشکنم اوکی واه ما یکون روز که میریم خدا خواهمون و من رفته یه بار دیگه رفتنم در کردم پیتربورگ سر بروی بالینی قلبی وطن آسودنی صالح سلام علیکم خوش اومدی برادر جان زنده باشی برای آمدن لایک زن کلوچ قلب آسته کار برای تخ رفته سکو خیلی یک آمی الله اکبر می برداریم تمام دلم میسوزه و در میزنی کپیدن نمیتونی جهان قربان تک جهان قربان تک چطور ترینیر من رحمت برای 49 لایک ادمین ما نام نشد برات بخدا 4 شد افیر نکردم حالی مونده نشدگم جایی که شبقت چپ راست میخونیم
خیلی مکتب حلال نخوانده باشم قرآن چه خیلی آخه در سیم 8 مکتب پرداخته رسیه آمده باشم چه خیلی من وای کنم. نسیم دیگه سلام جای نه قرآن عیب نکن. چپ راسته بخواه در سیم 8 تقاضای برامده مانده آمدگی 8 مرد سیم 8 به برامده خونه برامده بودم 10 روز در لیلاباد همون طرف های شهر گشتم کراچی بعد راست رسیه آمده 7 سال رسیه گشته باید باره خیلی کراچی یک صغیری دیوانه بیعقل من هم بودم دیگه سیم 8 مانده آمدگی من چیه خودم باشم. نویسگی های تو را خوندن نشده واسه تاجیکی نویس قرغان و آخی چخیل تاجیکی نویسد عشق محبت را کلا را بردگی آخی بازی میکنی میگه تواضع برنامه خدا یک لایک هم یک لایک و یک دیزلایک هم دیزلایک و نه که این پروگرام یافته میشه قپیدن در کار ریال نه هست همین خیلی پروگرام بوده که سپلو بوم پروسو اینتریس نه زبانی قرغان پیچیده کشته که فرخوری ریسیپتی سلام علیکم اپاشکахо خوش آمدید در بالا گذاری مرحمت کلوچ قپید همین شما یادر کنم مهریمه همیشه دستگیری میکنه رحمت برای الهی توده در عشق نقویتی که باکی برآوردن قینی داره سلام ادمینا مگه خود که فرخاری راسته که با یکم بطلاق به نداره یه بچه که یکم قربقه در پود میقلده لیگوشکا با در پود میچسبه در ضمیر دل شما هرچی خواهد بود خدا رساند به همون مقصود. یا الله تواضع برات پگه کار نمیبره جون عمرگیره اون مرغایی که شما پوست کنداسین من وقت کشته قرغان پشت خوردمشه برات با خدا کار باشه با خدا از هم نکشی با بیم برات جون قرغان تک شد داسی تواضع میگم مرغایی که شما پوست کنده میخورید اون من جارید با نمکاب کاره زدگی اون بای کاره گیدی خیلی با پگه میخندم چی بودای اوشاوا عشق دری عشق نالد همین قرغان با خدا عشق به هفتی کم نزن و پشه
مهریمم صورت هایگو در قرغانم خید کردی نامودن خید کردی ندیدم دلی تنها رو ندید آسان امروزه که عشقاتون از سرتون اگر من به کجا من پیر شدم عشق گویی اکنون شما جوان شما عشق بازی کنیتون قرغان عاشق نشد که از اون میکشی باور میکنی دین خونه گپ زدم میگونی از دختر زین تا کم بچه یک تاشو شو کرده باید دیگه زین این چی گپه گپ زدم میگونی از دختر زین کنیم او خیلی باید باشه گوی همه هم بود نره بایده اصلی من وقت من به گفتن قرغان تاکسی و جورجا اوپا توی نگی برا وقت توی میریم با خودو بگو سلام علیکم نه بگو حالی مهندیزه از یوتیوب بوی نشده یوتیوب حالی کار نگراز حالی من جا هم باید در یوتیوب جا داده گو ای خدا زهیگم فرخور گرین منتیزت باید منتیزت بزن میمونی دل خونه کرد چه خیلی مهریمه می مصلحت کنه اون چی آردم کنه میری هر خونه رو میکنه آجه میگه همه کریدیت ده گرفته سن عروسه کنه عروس کریدیت هم گرفته هم اشوده است یا چی میخونه آدمی مونده در کار نیست عروس توتگی کرتگی عروس سیریم دیدی بران مردم عروس در کار نیست همون جمکنی تو همین توی گنده یابی آخی نمیگه میخنیمه نه همین خودش بخواه مهریمه همین طور انتظار برای میم گپاش خونه این تو این ماشین هم نخر قرغان خونه هم یک گفت پک کنی یا بس مهریمه به دیگه هیچی در کار نیست چی رو قرغان همین مهریمه را گریت بگه بعد سموش میدی کریدیت مهریمه چقدر میشه هم کریدیت قرغان بیام ما یکون سوال یکون دگوار سستاوید کنیم میشه نه من بیزار همش این حیات به هیچ کس در کار نیاخت نمیگویم باجین دل میگم میریم خیلی بیا همین شفای نکنیم همین قرغان به خدا آزار همین شبا خوب نداره همین اشک چشمش گریون خیلی هم مسئلت کنش بین عاشق شده چا میکنی
تا بگم چیزی داشتم خداوند من گریف دلشی امید ندارم همش دروغین هست خیر دادر کلی یاردم میکنم اگر امین مهری راضی شود انا هم منم میگم وای میکنم آخه کما تو ایرو میجوم میگم این کار با قرغم مونه هم مهری اگر مهری من راضی شد تمام خدا دستی هنر داره نگاه کن دستای هنر داره هم چیزی کارم میکنم میریم شیرینی با لذت خونه شما پولی کلانگا باشه زور میشه خودت هم میری در عشق دیگه چی میگی میری گب مون شد بعد همین گفتم میریم آخه خیلی گب زن آخه خیلی همین وای باشم بیتون چی مسئله یک وای کنیم آخه برای همین یا توی تماشا کنیم خیلی مایل همین پیتربورگ هم نقض میشه این تو میبینی یعنی من این وی ما با نزدیک های تواضع دورتر باشه با اخرانیکا میمونن که اونجا هر دوتون زندگی کنیتون و خورقا قدیم مهری میمونن همجا زندگی کنی مهری چیزی داشتم فهمیدم این خوندم خیلی نفهمیدم پولی قدیم باشه زور میشه خودم مهری در عشق خودت دیگه چی میگی گب زن کلنگ بیارم بسپارم سخری سپوری میگو سحری بیتون بینیم چو میشه اکا پروس و حیات فرق نداره من در پدر و مادر نباشه چی نباشه عشق چی در کار انا قرغان میگوید که من پدر و مادر نباشه چی خیلی من به عشق چی در کار نیست خیلی یا دیگر دوست داره یا دیگر خیلی اگر وای باشد چی موخی بیتم خیلی اکنون این دنیا ما هم میریم بگشت همه میریم چو میکنیم یا دعا میکنیم تا خدا به دیرش میفرماد هر انسان خانه تو از سر تا مانند میگه میخی خیلی نگو بخی شوخی زنگ نگو خیلی این گپی میخی روسته پدر و مادر نباشدی ای خیلی داشته باشه همیش گم نه این یکم وای نیسته پدر و مادر بهش چی دخت داره میگه تازه همین ریال نه همیشه 3 کاس ازشتگی 3 کاس میری گوش کن اوف قرغه
خیلی اگر وای باشه گو خیمیش که نیست همین فیلم بریم جای نکار وای مقول نشده گشه گو خیمیریم اما این من نمیخواهم میگوید که کسی من به صاحب گوید قرغا همین گفه میگوید این تو قرغان تو میخواد میگویی این نمیگوید اکا ما پدر و مادر ما رو مهمونی میرنیم تو را کی به صاحب گفت میگوید تواضع مهری این نه اکا نرم من نه اکا میگوید من نرم عادت کردم موقع عادت همه میکنه آخه این چه خیلی عادت کردم خیلی اگر وای باشه پروستو نمیخواهم میگوید کسی گویم ما همون میریم هیچ کس ابدی نیست در این دنیا راست میگه تواضع هیچ که ابدی نیست هر آدمو در این دنیا رفتن خدا بکنه جاشون دنیای وای کنه دیرش فرماید یا دیر رود هر یک و پدر و مادر هر یک انسان پاسبان و سری ما باشن خیلی رفتن اکنون دست هم آمده میریم میگوی کدام آدم میگم قبل زنم من نیست میکنم من مکایم یک دیوانه اوه من امکان میگوید در یک دیوانی نرکمه میدادن برای این پولش بعد من گریختم از بحری همش گذشتم میگوید حرمت هر کس ای خودش و بسته در ایادت نبرار مهری کلین توبه گوی خیرت گریختی راست به حیات چینه اینه که عشق اینم آخی همیشه با خواب نظاره چو میکنی کدام کلین موجی اساسی تو همین خواستگاری کار کلین آخی قربان کدی وای کاروسیم آخی کلین گفتاسیم اساسی ینگه راست میگوید با صبر باش خداوند صبر میکرگه دوست میداره
قرغان مشتش روز کرد. رحمت اکم مسافر بهترین کار است. فقط نماز خونده فکر خداوند باش میگه همش ساز میشن راست. من میگم قرآن چی به هر شعرهای عاشقی بهش میگن. انا من صبر نکنم تا مهری راضی شده نشه میگه انا اینجا چی میگه تو قرآن. ملدیس قرآن میخوانی نماز آخر بسازن. حوزی نماز خوندم اکو قرآن نیک کردار نشم فهماش. چی دیده در این دنیا که دل خونو شد. من باز نخون نمیگیرم میگویم خم با خود هیچ کسی گیر نگفتن کو. هیچ کسی گیر نگفت کو. قرآن میخنده خا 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 خا. گفته که آدم دیوانه قرآن دیوانه افتن. انا دیوانگی هم به کله میگیره. تو شدیم دیوانه. یکم که از دیوانه بیاد وزیر که افشه وای میشده این به خود تو دیوانه هم گفتی یکم گم نزنه. چندیسیو 4 نفر.
چندی سیاه. همه قرغان تو سیاه می یک گپ دکیلین خیل شما آرزو میکنید که در یگان بچه مومن مسلمان کلینتون بچه های حاضر برای خود را زاره میکنند که یک کن دختر مومن مسلمان در نصیبش باشد. انا گپ حق راست. برخور شما ملا می بناگاه شما ملا میگفتند ام مهریمه من ملای و گنده و نامداری توازه قرغان قر کر مهریمه نه ملا نه ای زرفشان زم ما چیزی دیدیم اون رو شما در گفتازیم ترجمه حیاتمون. انا گپ حق راست. برای گپ راست سوال نیست. خم خم میروین چی؟ کی رخ گفتازی خم میروین چی؟ من تا سهر اکنون از خالی میکنیم دورم. میخواه یک کمین موندم با بینشه اوکی. کدام کمین؟ خیلی در واتساپ یکم چی نویسه که زیاد با یکم صورت شای کرده که خیلی گیره کرده بودم. کدام دوستی دیگه ما امروز خبر گرفتم فقط ما کی باشد یا سوهوی گو ما آدم های بیگان نیستیم قبضم کی برادر دیم سبشین نامن میگو واتساپ داره تو به ندادوسا نیوژل حال هم واتساپ یمین نباشه تو قرآن
اگه خوب نمیری چی؟ کدوم وقتی که شما گویید ما خوب میریم به منم خوب میرم. کروی شما حال نشده چه خیلی خوب نیم. چه بی همتون بخیر من بریم. مایل توضیح برادر خوب خوش. خوب خوش توضیح. دیوونی یکم خوردم به تمام میگه. گفتم که اینجا چیز کارم اومدم با خدا چی نخورم. همه مرسوم کارش دیگه. کم نیست من خوب کنم شما چخ کنید اون کم نیست با خدا همه خزیر میشه. من هم تو میمونم وی میشه. شرق خوردن آخه مایده صحبتی دوستان خیلی خود راست میده چون میکنی هم دو دیزلایک نگاه میکنم اوف میگم کم نیست. رحمت انشالله که برادر دعوای ما یا آدم دیگه هم هست کسی باشه سکرچ که باشه گپ زن برات جان کده میجایی یا عاشقای قرغان یا عاشقای مهریمه در اینجا خیلی من تواضع پرشیدیم در ما که نگاه میکنه. شما هم ده همشن دادد که این خفن نکنی که گشات میبرم منه. نمیدونم تو میدونی قرغان میدونی مهریمه همین کدام یا عشقی نته یا عشقی نته گپ جواب نداد سلام دادم نداد علیکم. دنیا رو بین سوداگر و بازار. اشتهای کپم ندارد گو اشتهای کپم ندارد گو اینه مهریمه براسی توی چخ کروسه قرقان نه این همین پسله هم مرا حوض پشتی سر کر هم مرا وای کر همین تو بچسبید گنده مهراج ده تو باشدگی حرمت هشه کنه مهریمه یکون روز که تو وای کن افیر که ما یک چورت بیم افیری تو با یک کم تسشینی دیگر شهر خوایم حرمتش میکنم. این من بیزارم ده افیر چیز بیزار تو ده افیر
یا بر بینیم توخی صورت امروز اگرگه ممکن دروغ باشه. صورت امروز اگرگه باور نکردم و خودی تو پروسو نمیخوام، خوش ندارم. من نکنه که یگون چی بگوشه رشک میکنه. همین قرقن شده نمیکنی بخوام. یگون روز من بینم قرقن اگر تلفنش اینترنتش کار نکنه با میکنی با چخ چخ میکنی. با من گام میزنم متعصب قرقن. مایل اکر پگاه میکنم. پگاه ساعت چند که ما ببینی که ما نه. دنیا رو بین. سوداگر بازار بین. دنیا رو بین دنیا رو. هوشی فیلم میکنی خودکار بسیار میشه. میدونی بی خوزی یه افیر سرتی همین منو قرقان خیلی دیگه ادامه زپرید میمونی. این با برقصی من میکنه افیر اوف. من نمیرم. من افیر تو میشینم اما کسی برادره با قرقان هم باید نمیگویم آزیده که همین یه افیر کن. افیر برای اکی کال میکنم سخناتو نشکم. ای زنده باشه خواهر شیرین. اکا من اکا باشم کپی اکی گیرم قرقان بینیم آخی کار چون میکنی آقای رویش بردم. من خودم توی با پرنیمت کن میشم قرقان سخت میگیرم. نه فریاد نمیکنی. آخی برای منگ میکره از افیر برای اکی کالش میکره نگوده که برای قرقان میکنم. کال نه میگه برای تو نه. یا ربیم چه لایک دیسلایک میشه. اگر در زندگی گم دلی من چون دلی من بم بزیدی جا دریا دلی من بم. اگر در گریه فرزند صدای شمریه آینم بزیدی خم بیجه بگه نیکو قرآن افیر کنم همه میره و عروس میو و بعد این همین دمروز افیر نکرده. اون شرط موندی آتش برای من افیر نکرد. با خدا هیچ کسی عروسم نگفته. اگه افتاب بزینه اگه نمیرم پگه میکنم
اگه میکنم آفتاب زدن و قرآن تو افیر چقدر میکنیم بگم نه که می نویسی که افیر برای مهریمه از صبح اینه برای مهریمه افیر گفته می نویسی نماشه نکن تو این خیلی گفته از که مهریمه افیر نکنه مونگا هم نزنیمی نبینم مهریمه را نه میکنه چیره اونو هر بارها این نیمه در کار نمیگه که زنده باشیم کنیش مرده نباشیم زنده باشیم را که زنده باشیم میگه زنده باشیم همین کارو میکنیم مرده باشیم کار کردن نمیدونی چی به یک روی تو خیلی برات چی دختر بی ناز نمیشد میگن که چقدر تو با آقا گفتشی نه قرآن هم نخو جیغ نمیدونم شما یا این تو نگو قرآن میخری نباشه با میبینم که خودت هم رفتگی خمچین خمچین میگه خمچین در یک کلان نمیگه آدم سکوندن نیست میشه راست به خدا برجام حامد جان سلام علیکم راجون Да, я такая дерзкая. Ой, я девочка дерзкая. Ой. اگر برهان نمیاری کجا من شعر میگفتم امید جون نه سلامتی نه خودم راجون علی نو السلام علیکم خوش آمدی برادر Спасибо, что заходил, пожалуйста, заходи. Еще рада. Лайк ставь, лайк. Вахазурку. Лайк, друг мой, ставь, пожалуйста. انهی و یمون دا هم امیر پدری حبیب گفتی همه جو دکار بودن از خود درم بودم فهمیدگی بودم فهمیدم باید درم که تو موندگی من با کمین میرم بین نویس خورم اما میگه من
کمین مانده هم ربی اگر نبینی من خوابم نمیبره. اون نویز که بعد خواب خوش جانشینی اون گم نویزشه که خواب این برد اینجا. اوف اوف هر دیتون اوف گویی بدرم دیتون گو. اوف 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 خواب خوابی کی بود؟ Что случилось? Ничего, брат, ничего не случилось. کم نیست همی جون، فقط فردا بگو دو کسا وعده دیگه برای جون فرد خاطر رسان کن میمانه. کم نیست پگه نه فردا بگه یک وای کن کنی تا یک وای میکنم سیلکات خودی میمانم برای جون. اسپراب نیم برای جون. این بیشتر کنم یا خوب روام میخریمه بین چی میگو بیشتر کنم میگو یا خوب کنم. کم نیست براد که با باشد وقت باشد براد هزار رحمت. یا اون کم نیست برای جون زنده باشی. من خوب کنم یا قرغان کدام ما خوب کنیم؟ میریم کی خوب کن گفتی؟ روزنه بول نایدم شد. هم دیزلایک کدام سوالش مونده خیلی اگر نیست میریم قرغان اگر خوب کن گفتی می من ایستمی اولی چه خیلی کسی خواهد خوب کنه تو خوب نمیکنی اولی. تو میروی می کجا میروی؟ مایلم برای جون تیل زریعت مونده نمیتونی شتمی. مال قرغان جون پلات به خدا برای جون. خوبی خوش میخوایی چی حاضر آوردی؟ چی حاضر آوردی؟
کم نیست رحمه برا جون. من زریان مونده شتا نمیشن می. اینه خوب داشته باشیم مایل مهری ما مایل من خوب خوش دارم. نبینی او داشت کنم میگه در ویدیو جمعه کجا شدی مهری؟ لین کی به زلال که قرآن دیدوزی؟ قرآن تشمیتی هم کسی بوشه نکنم. اوت کنی میگه خم یا ربیم خواهد دوستانم کسی باشه همین کار کرد روز رحمت. مایل قرآن راجون زی وقت کنم با دیوان نومر نویسی ای شنو زاکی من میگویم میشونم من آسکه گوشن نیبرا لایک 52 شد 3 تا دیزلایک شد. رحمه امیجون مراجون وسکپ چی موندی رحیموف؟ رحیموف چی موندی؟ خیلی مایل براجون امیجون و بگون گمنی رحمت برای همی عمدان برای دستگیری. رحیموف برادر تبریک این ملادس دیدم مهره رو رحیموف ملادس براجون رحمت رحیموف کجا شدی مهری؟ سرطان کفت رحیموف شده مثلا مهری چو کاری گمزن کنی؟
رحیم فهمید کو دل کنه دون برادر جان. ریسیب مرزی شناخت رحیم. بدیگه سایت هشت داخل بره رحیم. بدیگه سایت شو. مهری چون میکنیم کنی یا 4 تا قبضان 2 کلاس قبض کنیم. چند شو برا چی بدای چقدر چی بدای کال خدا ستی کرد که من کال من دماسکو من همه جون رحمت برای برای من عمدن برای دستگیریات از رحمت برای جون خاک خوب را که سر بانکا گشت ایخ بخوابه برای جون سر خوب خوش خواهم بخلو برای خوب کن برای جون که اومد عشق محبت این دیوان چیکار کردوسن نه یکون روز که بارم طرف پیتربورگ غلطه میخی بک بروم جام بیجما جامونم نه چی جیس جا کجا رفته سر مانده نه این به فکرم تا بیت خواب میکنه قرغان رفت حوزه مدینه جان اما جیفی را پرتافت یک کار میروم اما 11 میگه با همو عطفیت می کیفیت که روز گفت مدینه فینا
دیگه کی با خدا من نمیدونم به خدا. سلام با عروساتون بیاره خوش رو کردم میمانمش. تو در پرینگماخر کار میکنی و میخریم من میرم خودی من سیاه همین کالی من میدار میکنی دیگه. سلام پیش یعنی سیویدن رفتن چی کی میگوی منو یا کی قرغانه بتوزیم کال نغزی منو گفتازه باشی اما کی نگاه میکنه اکنون شما هم میکنیم قرغان حالی خوب نکردی همین خیلی سیروشو سالانم شد سالان خدا باشه که اوه بابشه گرینی بوده یک آدم کی باشه یک آدم دو شود ساعت دو آدم دست کن گپ زنیتون کنی که چی بخواب کنم یا من برای خواباتون برداشت در سری تلفن دینانگی افریسته بازو بریم
همه خواب کرد. چی به خواب کردید؟ دیدم من خوراک کرده. چی؟ کیا خوراک کرده؟ این نیست تو بگو. مهریمن چی به سالن داشته که سالن تو وای نمیبینی یوتیوب یاسیوم کرده. بینیامو همه خواب کرد که کی دم اینجا هوگو اکا راستی وقت ندارم. من روام نکی خودم سیوم کنم. نیم ساعت پریکور میبرم. عبید بمی دیدم بین با قرغا قرغان تو دوی میسی هم میگه. نه سرتون گران میپرتم. مهریمه اختم اومدی مراسم جا. دیگه هیچ کی نیست. هیچ کی نیست. دیدم که گفتم چون تیغ با دست آریم و مردم نتوانش. بایگون چی میخورم آجی مهریمه.
شاید نخوردیم او برکنیم. ندینی کو میگه من ده اینجا شما چق کنید اون خب کردم نه حالی مگزینه اونجا محکمه من نمی نویسم دیدم تو را ای دل ربا ناله کردم نازم گفتم دوی میارم شوی یارم شوی یارم شوی تقیه کج مونده ای تو یار یار با اومدم بینم اینا هردشون چی جنگ دارم چه خیل هست نومر نیست چی اینقدر
همین چه هم کنه آخی من پرسیدم میگه من به خودم رفت وجه قرقان على قرقان اونه که معول نپرسیدم منم پرسم چی مهریمه من پرسم منم نمیدی خدا همین ایمو به همین قودا میگه نویسه از بیلان نمید جواب ندارگم چنش همین خیلی آدم ها 3 نفر به خدا کیمون 3 نفر گفت زنیدم کنی یا الله نه خواه چیکار کنم نمروی توی گیت باید کنگه از رشک نکنه امیرامو پدرکش میکنم آها با هستم همیشه با حلالت بود قرغم بقیه چی خیلی کار میکنی نمیدونم با خود چی به خاموش بشم هر خودمو چقچق کردیم با خود دیگه خاموش کردم دو کس موندگی خیلی نمرات تی همین بخوای نخواهی کن باید نمرات چه میکنند همین قرغم تی همین نمرات
یک کتاب قرآن در کار تاجیکش براستی تاجیکش نمیدونم با خدا کجا باشه برای جان یعنی در کم هست و عربیش در پیش بلنیسه هست چی در پیش بلنیسه هست کتاب نه کنش نه نتیه کسی پسه اکنون قرآن بتی قرآن بلنیسه کدوم نیک من ندیگم و خدای گم بر قرآن اونجا نرفتگم قرآن یا شوخی کلان داره اومدم در بلنیسه قرآن قطعی همان کامنت کرده میگرده так что не переживай хорошо майла فهمیدم اکنون پیر بزرگ میگویی من این مچیدم برو مچید به نیست می فهمیدم اکنون من بل نیسته گفتی روی فهمیدم öyle کردم düğüm çok koy o zaman bakalım. معلم میپرسم راجون حلالت بود به خود قرآن تا ساعت 2 اینجا میسی پگه با ساعت چند کار را سر میشه قرآن دیوانه به چی به واتساپ باشونده نگفتی افیده گفتی شبات قرآن میگویم من میگم واه ولی هش به کار میگوی من پگه کار نیمم برای این به حضور شدگم پگه کار نی اگر هوا شود می علفی زمین یک درو میکنم چقدر خوب خیدم یا پگه یا فردا خیلی دو روز خوب میکنم روز شمی کار باشه کار میبرم ولی اینک نه که روز شمی کار هست نیست مایلا قرآن خوش برای جون مهریمه تو هم رفتیمی احریمه
نمی‌نویسم اوف. نویسم کم نیست برای قرقان شاید میپرسم آدم ها یک اونجا باشه میگم کمین دود که میگویم ایریمت اگر توی هم روی گوی که افیر کشام کردم و می رفتی باشی اوکی بود میکنم بگو بعد چی فکری داری بگو نویسدی ها مایل خوبای خوش پناتون به خدا بگر خدا خواه خوب خیزم اول افی سر میده خوبای خوش مهرمه خوبای خوش قرآن خوبای خوش من هم رفتم مایل خوبای خوش خوبای خوش مایل کیا بود دوکش خوبای خوش مایل پناتون به خدا